به نام خدا سلام. توی این ویدیو قصد دارم نحوه نصب مرکز تلفن رایمند رو به طور کامل بهتون آموزش بدم. ابتدا بدون پیش نیازهای نصب مرکز تلفن چیه. شما باید یه دبیان نسخه 12 داشته باشید که من توی یک ویدیوی دیگه آموزش نصب دبیان 12 رو به طور کامل توضیح دادم. بعد از اون باید مرکز تلفن رایمند رو نصب کنید، بریزید داخل دبیان و پس از حالت فشرده خارج کردن فایل setup.sh رو نصب کنید. دو روش شما برای این کار در واقع آماده کردیم که توی این ویدیو میخوام روش آنلاین رو به شما آموزش بدم. ابتدا وارد سایت مرکز تلفن رایمند میشید که حالا آدرسش رو براتون مینویسم توی کپشن و بعد از اون از منوی دانلود ها گزینه دانلود رایمند رو کلیک میکنید. این جدولی میاد که آخرین نسخه منتشر شده این مرکز تلفن هست. من یه توضیح در مورد نسخه آموزش آفلاین بگم. اگر میخواید آفلاین در واقع شما این مرکز تلفن رو نصب کنید، کافیه که یه دبیان نصب کنید، بیاید اینجا این فایل مرکز تلفن رو دانلود بکنید، بعد بریزید داخل دبیانتون و بقیه دستوراتی که تو همین نسخه آنلاین میگم بزنید، وگرنه که میتونید به صورت آنلاین هم به همین شیوهی که میخوام براتون توضیح بدم نصب کنید. خب من اینجا لینک در واقع دانلود مرکز تلفن رو برمیدارم توی یک فایل نوتپد کپی میکنم. ببینید من از این جدول مرکز تلفن روی این گزینه دانلود کلیک راست کردم و کپی لینک آدرس زدم، از سپس اینجا گذاشتم. حالا وارد اون دبیان هم میشم. میتونید با در واقع کاربری که از قبل ساختید وارد بشید. ابتدا اولین دستوری که باید بزنید دستور SEO که بالاترین دسترسی رو به نصب و ادامه کار بده. SEO فاصله دش. از شما پسورد روت رو میخواد. پسورد روت رو اینجا در واقع میدید. شما باید با دسترسی روت ادامه کار رو برید. توی همین منوی دانلود ها و البته توی بخش آموزش در تمام دستوراتی که من اینجا تایپ میکنم هست. هر جایی که فراموش شد میتونید مراجعه بکنید به سایت و از اونجای دستورات رو کپی بکنید. با دستور wget ابتدا فایل نصب مرکز تلفن رو دانلود میکنیم. ببینید دقت بکنید یه نکته خیلی مهمی که تمام این دستورات به حروف کوچیک و بزرگ حساسه و دقیقا مطابق با در واقع حروف کوچیک و بزرگ تمام باید شما وارد بکنید. یه جایی من فایل رو اشتباه نوشتم. متوجه شدم دانلود رو من اسپلش اینجا اشتباه نوشتم.
خب توی مرحله فایل نصب داره روی دبیان دانلود میشه. این تکه ویدیو رو با سرعت بالاتر میبریم به جلو تا برسیم مرحله بعد. خب فایل مک از تلفن دانلود شد. حجم حدود 650 مگ داشت. حالا بعد از حالت فشرده خارجش بکنیم. ما دستور تر فاصله داش ایکس وی اف اون فایل دانلودی رو به نام رایمن داش سی تی آی داش اینستالر از حالت فشرده خارج میکنیم. همونطور که بهتون گفتم ما باید بریم یک فایلی به نام setup.sh رو که داخل فولدر اینستالره نصبش بکنیم. ابتدا باید وارد در واقع فولدر اینستالر بشیم، سپس دسترسی نصب رو به اون فایل setup.sh بدیم و دستور sysmod و حالا خود فایل ستاپ رو اجرا میکنیم. چند دقیقه زمان میبره که تمام مراحل نصب انجام بشه. بعد از اون شما میتونید به واسطه همون آی پی دبیانتون از مرورگر دسترسی به مرکز تلفن پیدا بکنید. اگر مثل الان در مورد IPF3 پرسید ازتون روزنامه‌نویس رو انتخاب بکنید. این یک ابزار در واقع کنترل و مانیتورینگ شبکه توی لینوکسه که حالا برای ارزیابی‌های مثل ریل تایم بودن پکت‌ها و موارد این تیپی استفاده میشه. ابزار خیلی خیلی خوبیه، حتما اجازه نصب رو بهش بدید. خب نصب به پایان رسید و الان شما میتونید با دانستن آی پی دبیانتون و ورود اون توی مرورگر وارد مرکز تلفن رایمن بشید. اگر چه آی پی در واقع دبیانتون نمیدونید یه بار دیگه میتونید لاگین میکنید به این دبیان. بعد از اینکه لاگین کردیم با ورود دستور IP فاصله A IP مرکز تلفن خودت رو ببینید. اینجا 192 168 180 45 IP در واقع دبیان منه که همین IP اختصاص پیدا کرده با در واقع مرکز تلفن. الان خب چون که برای اولین بار داریم لاگین میکنیم به در واقع مرکز تلفن، بعد بدونید که البته یک ثبت نامی انجام بدید. شما دارید از نسخه فری استفاده میکنید و لازمه که همون نسخه فری هم فعالش بکنید. به دو زبان میتونید ورود بکنید، هم زبان انگلیسی و هم فارسی. حالا من با همون زبان فارسی لاگین میکنم.
نام کاربری و رمز عبور به صورت پیش‌فرض ادمینه. البته بذارید من زبان انگلیسی رو کنم یه لحظه. خب به محض اینکه وارد میشید میگه که خیلی خوش اومدید ولی باید حتما ثبت نام کنید. به دو شیوه در واقع این امکان ثبت نام وجود داره. میتونید به صورت آفلاین این کار انجام بدید که با وارد پشتیبانی مرکز تلفن تماس میگیرید و لایسنسی رو تلفنی میسازید و یک فایلی رو در اختیار شما قرار میدن که اون فایل رو اینجا بروز میکنید و در واقع لایسنس نصب میشه. و اینجا به صورت آنلاین و با در نظر گرفتن که دبیانتون حتما باید به اینترنت متصل باشه کار ثبت نام رو انجام میدید. موبایل خودتون رو اینجا وارد میکنید و سپس گزینه سند رو میزنید. خیلی سریع یک کدی برای شما میاد، یک کد فعالسازی. ما بقیه اطلاعاتی که در واقع باید بنویسید رو وارد میکنید. و گزینه سیو رو میذارید. خب همونطور که ملاحظه میکنید لایسنس شما به سرعت فعال میشه و میتونید دیگه از تمام منوها، حالا داشبورد و در واقع امکانات این مرکز تلفن به راحتی استفاده بکنید. فقط اگر میخواید زبان رو فارسی بکنید و حالا با زبان فارسی کار را پیش ببرید اینجا سمت راست اینجا توی ستینگ توی قسمت لنگویج اینجا گزینه فارسی رو انتخاب میکنید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر در هنگام نصب به مشکلی خوردید حتما با ما در میون بذارید. ما مشتاقانه منتظر نظرات و پیشنهادات شما هستیم.